خیلی زیبا فرمودین جناب دکتر صاحب. گفتین اولین حقی که فرزند بر پدر و مادر دارد تربیت است. پس مهمترین و زیباترین اصول تربیت فرزند چیست؟ در کل 10 دانه اصل ما برای تربیت فرزند داریم که تمام پدر و مادرها قبل از این که فرزند دار بشن باید این 10 اصل را یاد بگیرن. و یا اگر حالا فرزند دارن و اون فرزندشان در هنگام تربیت نوجوانی قرار دارد باید این اصول را یاد داشته باشن. بدون این 10 اصل فرزند ما درست تربیت نمیشه. بدون این 10 اصل آنچنانی که ما میخواهیم فرزند خود را تربیت کرده نمیتونیم. اولین اصل تربیت فرزند اصل تربیت ایمانی هست که ما فرزند خود را از نظر ایمانی و درونی یک تربیت درست ایمانی بکنیم. دومین اصل تربیت فرزند تربیت بدنی هست. از لحاظ خوراک، پوشاک و تربیت بدن فرزند بالای ما حق داره که او باید تربیت درست بدنی بشه و حق خوراک و پوشاک او درست پرداخت شود. سومین حق تربیت عبادی هست که از نظر عبادی و عبادت ما باید به فرزند ما اصول عبادی را یاد بدیم و او را تربیت عبادی درست بکنیم. چهارمین اصل تربیت اخلاقی هست که ما حق داره فرزند بالای ما که تربیت درست اخلاقی بکنیم و اگر تربیت درست اخلاقی نکنیم دیگه از او توقع نداشته باشیم. پنجمین اصل تربیت معنوی هست. از نظر معنوی و از نظر روحی و روانی باید فرزند خود را ما درست تربیت بکنیم و حقوق معنوی و روانی و روحی او را درست پرداخت بکنیم. حالا در باب تمام اینها صحبت میکنیم جداگانه که چه هستن اینها، ولی حالا فقط اسم بردم. و ششمین تربیت اجتماعی و عاطفی هست. از نظر اجتماع و عاطفه باید فرزند خود را در نظر داشته باشیم که تربیت درست احساسی و عاطفی و اجتماعی شود. هفتمین اصل تربیت علمی هست. از نظر علمی باید که ما در نظر داشته باشیم و علما فرزند خود را درست تربیت کرده باشیم. هشتمین تربیت فکری هست. حق داره فرزند بالای والدین که افکار فرزند را حتی مدیریت بکنن و درست برای او افکار بسازن و اگر این کار را نکنن والدین مسئول هستن. نهمین تربیت زیبایی هست. الذي احسن كل شيء خلقه. الله متعال خلقت تمام اشیاء را زیبا ساخته و زیباترین اون خلقت ها فرزند هست برای والدین که اون را باید زیبا تربیت بکنن از نظر ظاهری و زیبایی و آراستگی او رسیدگی بکنن. و بالاخره دهمین حق در حق تربیتی از فرزند بالای پدر و مادر تربیت جنسی هست که از نظر جنسی او را بتونه در کنترل داشته باشه و تربیت درست بکنه. خیلی عالی دکتر صاحب، شما واقعا نکات خیلی مهمی را در مورد تربیت فرزند ارائه فرمودین که واقعا پدر و مادر باید همه این 10 اصل مد نظر بگیرن، مخصوصا کسانی که میخواین فرزنددار بشن. اگر فرزند دارن تلاش بکنن که این نکات را واقعا در تربیت فرزندان خود داشته باشن.